دوره ششم قرعه‌کشی میهن بارگین سنتر بهترین موتورسیکلات دوره ششم برای قرعه‌کشی است شده. شما میتونید مکمل ویدیو را توخ کنین. دوستا یک چکو مکو دین دیگه بلاش. مبارک شنه بسیار زیاد. ششمنا لاتری کی است टिकटा چیزش وینرایشی هر پنچی موتورسیکل بدر شتا سه شستاده دوی دیگه شالمایه از اینا پرسان میدنی هر چی چیز. خب برار مبارک شونه. چند دفعه تیکر گرفته؟ بار اول. چند دفعه تیکر گرفته؟ یک دانه. برنده موتورسیکل 125 سال. بسیار خوب مبارک شونه. بسیار زیاد. خب یک دوست دیگه مو هم که برنده 70 شده. برار چند دفعه تیکر گرفته دی؟ سه دفعه. این دفعه چند دانه تیکر گرفته؟ سه دانه. بسیار خوب مبارک شونه. دوستا ششمنا لاتری میهن و برنده موتور کیتا هم دیگه خوبش نزغایش دیگه بلایشم. پیشنه دفعه امی آدم فوتویش بگم داد بله اسکرین است. آره این دفعه هم دیگه فوتو یک بار هم دا وینر هم این دفعه خود چسته. اکبر جان بسیار زیاد مبارک شونه. پیشنه دفعه اسکی بود پرسان. پیشنه دفعه که برج دا بود اسکی بود. خوار بود اگه کوچی نبود. خب. کش بیرز مامد نه. خب. قسمتی که نام گرفت بسون کنم من دفعه خب بسیار خوب. این دفعه ای از خود تو برج دا. بسیار خوب. خب چند دانه تیکت گرفته دی؟ یار 4 دانه بود دیگه. 4 نبود بس اگه رسید نشد دیگه ایش بود. خیر واش پروان کرد. قطو انصافی خونه‌اش ده 4 دانه گرفته یک دانهش برج ده. خب صحیح. مبارک شونه. کما سه بیچل نو وزن تو کما کمزوری نو گرانگه. صحیح. برادر ششمنا میهن لاتری یکی از وینرهای شکسته برار موسته که تعلقش زلمدار رود است. مبارک شونه برار بسیار زیاد. چندمنا دفعه بوده که شما ده امنجه بسیار خوب. چندمنا دفعه بوده که در ازی لاتری حصه گرفته بودین؟ دفعه اول. چند تیکت گرفتین؟ 2 دانه. بسیار مبارک شونه. ده خوشی استعمال کنن بخیر. دوستا یک چکو مکو دین دیگه بلاش. امروز نه ششم رای میهن لاتری بود وینر اول نشی وینر دوم نشی یک بار میاد. پیشنه دفعه فوتویز شما اشتباه دیدید. پیشنه دفعه از مدت سوری بار شده. این دفعه از کوچی وای بی آر برای سی برشت فقط چیزا وای بی آر جی 2024 امیال علی چی قص خوشه؟ امیال چی قص خوشه؟ من کالای جای میشه نمیشه؟ جایش تو نه انگه چند خوش نیست. خب مبارک شونه انشالله. خب نه لالیش قدر خوشه ماشاءالله. این مسخنده اونه که مبارک شونه بسیار زیاد. جو باشی لالای سلامت باشی الله اکبر. میهن شروع ملا اکبر ماده میهن از تمام خدا کرده تو خوشی دارم. خویس جور باشی. جانی جوری تو خوشی. ما خود میرم میگم برادر بسیار صاف انصاف. این کسا لاتری میشه هر برادر روزگار شد ملی کمزوره او برادر تو پروسس میتونه قسمت کنه. خب بسیار خوب. ایرا گفتی از اکبر از موین پیش از پیش قبضه کرده دیگه. تا در خانه رسید از شموش. اکبر هوشیار باشی بلای. کلوری اما مای بریزی اما وی ما ساعتی خوشی زمین دلیل زیبا کرونا کردن تناس میشه. خب
अगर खाना बताइए मतलब बिरादर मिठाई शुरू में मोर नहीं خلاص صحیح इंशाल्लाह कोशिश करूँ صحیح صحیح بسیار جور باش سلامت مبارک شونه دوستای چکو دین خیره مبارک شونه برار بسیار زیاد انشالله در خوشی کنک نی جور باش سلام باش برادر امروز ما میهن لاتری ششمنا جاتی کردن وینر شید برادر نام خبر نداشت بشیر بشیر ازی بدرشنا ونجو فایکی ششم سال 2026 مدل اونا قدم شده کنه برید مبارک مبارک شونه بسیار زیاد برار برادر میهن لاتری کستا ششمنا درا کستا سیمنا وینر شی آقا جانا نام شم زین منی البته سید مهدی टिकट دلامی لینا بود 125 2026 مدل برای پرستا ساده 125 خدا قدم شنه کنه برات مبارک شنه مبارک شنه مبارک شنه عمران kardeşim مبارک شونه بسیار زیاد برادر امروز ششمنا میهن لاتری کستا چهارمنا وینر شی عبدالله هوندا 70 برش بدرش 2025 مدل البته همسایه ما است یک دوسیه دکان اولوا دور همسایه ما خوب شده که همسی برش ده کار روز اسی بعد دمانیش کوری لاله شیفنیش بیدی دکانم داره دکانی پرچون کولدرینگ فری میشه سی بعد الله خدا خدمت نکنه दो पैकेट चॉकलेट पे बेला मुझे چاکلیट خیر بوتل بسیار مبارک شونه میهن لاتری کی برادر امروز ششمنا درایش بودک پنجم وینر شکستا نام چیه جعفر حسین است برزی برج دا وندا 70 2025 مدل و جعفر مبارک شونه برادر خدا قدم شونه بسیار مبارک شونه انشالله در خوبی استعمال کنه رحمان رحیم برادر امروز ششمنا درای میهن لاتری در اختتام پذیر شده برای هفتمنیشی टिकट جاریه تقریبا 200 نفر टिकट گرفته از 200 هم زیاد برای هفتم درای شکسته 5 دانه 125 است هر کس टिकट دکار شده از میهن بارگین سنتر از حسین آباد گرفته میتونه